بیا بعد اینکه جویای احوال هم شدیم، بعد اینکه نگاهمون گیر افتاد به هم، شاید بشه یه کافه ساده یه قهوه بخوریم. بیا بشینیم تو چشمای همدیگه نگاهامون رو ببینیم. بیا این لحظه رو که ایستادیم تو عمق عبور ثانیه، بیا ببینیم هم کلام بشیم. شاید آشنا شدیم. قهوه‌تو بخور. بیا 2-3 جرعه گپ بزنیم، دوست داشتنی هامون رو داد بزنیم. شاید یه اشتراکی روی فهمی از یه مدل نگاهی به هم هدیه کردیم. بیا از بعد تخت خواب شروع کنیم. ببین یکم آشنا شدیم. شاید کنار تفاوت‌ها نشستیم، تناقض هم رو دیدیم، به ایدئال خندیدیم. ببین قهوه تلخ بود. بیا یه نقاشی بکشیم، زل بزنیم، زیبا ببینیم، تا از کنار هم یه سرنخ از تفکر هم بگیریم. بیا این دوست دارم ها رو راحت رو میز نریزیم. بیا واژه هامون به هم شلیک نشه، خون نریزیم. ببین بعد اینکه مراقب کلاممون در برابر هم شدیم، حالا آشنایی معنی میده. حرف زدن بلد شدیم. شروع کن، تو هم شعار بده. شاید آرمان زایید، منم یه بهشت از جامعه دارم که توی قاب رو دیوار پوسید. بیا قبل از اینکه واسه تن همو ببوسیم، تنهاییامون بریزه وسط. اونور سیب زیباییامون، گندیده هامون بریزه بیرون. شاید بعد این قهوه و آشنایی ساده به هم لبخند زدیم و به امید دیدار شاید دوباره.